حاضر ما میبینیم چی گپ چی خبره اینجا. حاضر ما میبینیم که اینجا چی گپ چی خبره. خب چون که میبینیم در یکم هیچ نیستم. در یکم هیچ نیستم. در یکم هیچ میبینیم که زندگی میکردم. فرمی کاری ندارم. خوب کار کنم گم. این فرمی که جای را که همی دینم یک روز جای رفتم کار کردم آمدم که همی بری زندگی کردم پول سپاریدن در کار من. این طرفش پالنی لایه چنانه که میبینید. خوب اگجا گریزم دست شما اگجا گریزم وطنم میرم به همی 4 دلار ریش میرم همی به روسیه هم به همی دارالکفر میگن همی هم آزاد گشتادیم آزاد منه یکان جنایت نکردم یکان چیزی دیگه نکردم. خوب اینه به 1000 سوم کار که دیگه بدم اینه حاضر پول سپاریدم مرا همه خوردن حاضر من نمیدانم چیکار کنم. اگه با یکون جای دیگه یافت کار کردن در کار ولی که پتن نداره ویژه کار کردن نمیشد به پتن هم چستی پیدا شد اگر یکون جو رفته کار میکنم میبیام اینه البته خودم هم خطیب همی دین من چاکنشان مایل همه دوره که همی دین نمیفهمیدم الکش بودم هر روز عدل بودم عدل هم میبردم. بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله گفتم خدای متعال هدایت هم کرده که هزاران بار شکر به درگاهش همین دین ما میگیره. با چی روزه چی حالا این چی حالا پتین که کار رم ندارم پتین کم تیلویم بعد از برآمده گشتنم مجبورم با پتین کار شویم تراتر پوشم با در خدی کوچه هم روزه زمستونم دوام گردم هم میجونده بیزار شدم آخه دایم مسافری بیزار شدم چرت ریس کمتر ارزان کرد که با هم یه 10 روز کار کنم خطیه به همی 12,000 باشد که روه 30,000 40,000 آیا آخی مردم کمبغل چوکن دارم بیزار شدم آخی دامی چی مسافرین ده تا کی دامیجی کردم تا کی منم دامی وطنی خودم یکان جای کار یا اون کار کنم کار دولتی خبر نمیگیرد به خاطر که در ارمیا برای وین بلی دیوان دو دیگه من زایفله نویسیم که برای وطن خدمت میکنم رفتم برای پیش کرده آمدم. خوب ما چیکار کنم دایم مسافری داکومنتم نمیکنن یکان چی ندارم پراپیسکای تو 6 ماه پیش پراپیسکای تمام شدگیش اینجا دا آمدیم که پراشو پردلیتی پراپیسکای گفته گشتیم یکی به ره کنید به حال مهاجرا خب بعضیش که هم میگوید پسره نکه همی سوم دارد گشته یا یکاتش که همی تقه دارد همی جمع مقصد همی پیشتر آمده جا و جا شدی و کرده خوب زندگی کرده گشته که بسیاری آدم دخونه بکرد که همی خیلی باش برآوردم که نشانتیه تو حکومت یکی می سخن کند که یکی می آسانی برای ما بیاره در وطن خود ما که ما کار کنه چیکار کنم هم باید کل زرده های من میوشید منم عذاب دارم موقع اجانم رسیدم 600 روبل دارم در دست من نمیدانم به 600 روبل چیکار کنم یا شب ویاش 250 روبل سپارید شده اما چک شمهای ویدیوش میپرتم دروز دیگه وایش یکان جا اگر کار نبرد دیگه با در کوچه میمونم چیکار که دروز دمی کوچه مسکو گشتگی بدم به یکان جو خوب یکی می فکر کنه خیانتکار ما نیستیم ما دشمن وطن نیستیم ما دل ما برای وطن ما میسوزد اگر دل ما برای وطن ما نسوزد عرضه نویسته ارمیانه میرفتم مرحمت عرضی ما ایستادگی های ما دل نیتم باید نیست دل نیتم بد نیست من تاجیکستان ویران کردن دل نیتم نیست من همین حقی که خودم دارم کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان دموکراتی ای خوب اما در حق خودم دفاع کردم مردم تاجیکستانی ما همش در کامنتاری های زور خوب یکی می حال خود تو خوبه خوب خب کنید شینه چون میکنید مردمی که دعوا میکند در حق خودش سخنه بیزه می نویسید چون میکنید دیگه کار نداره شما حالا تو خوب زندگی کردن میره شما یعنی حال من حال سه خدی کوچیده پایان تره حالی که همین روز دارم التماس کرده گشتیم
سگویا میگیری کی پردلیت کنید گفته اچکو کنم دیگه هم یک جمپیر دارم پایان دیگه هیچ چیز نیست و یک شیم دارم پوست پیازه دیگه هیچ چیز نیست دیگه خونکی هم بیرم ببرم خونکی مرده استم یکی می فکر کنید